صبح زیبای شما بخیر عزیزان دل. ببینید که من امروز چی جور کردیم. ساعت 8 صبح هست و ما کله پایچه جور کردیم که جای شما خالی یک رقم نرمم شده. خوب که نگو. من کله پایچه را چطور جور میکنم باش که براتون یک تشریح بکنم. من پیاز و ترکاری و نخود و همه چیز در پایین در زیر دیگ مندازم. بعد در رویش نمک و مرچ و هر چی که لازم بود. یک دانه کله است که 2.5 است و با 6 دانه پایچه. همه را در زیر دیگ مندازم. بعد از که همه را انداختم باش نشان بدم. اینی کاپ یا اینی پیاله را که میبینین، پیاله چای خوری، این را از این 3 دانه او در رویش میندازم. در روی همه ترکاری و پیاز و سیر و با نخود و همه چیز با 3 دانه او میندازم. بعد کله پایچه را در رویش میچینم. اول کله را میچینم، بعد پایچه را. بعد سرش را درش محکم بسته میکنم تا جوش بکنه. وقتی که جوش کرد یک رقم گاز کم میکنم که فقط دمو تفتی همو مورمور جوشیده پخته شود. و جای شما خالی. ببینید که این در ظرف 2.5 ساعت، یعنی ساعت 6 است و ما ایره تقریبا ساعت 5.5 در روی گاز ماندیم و یک رقم نرم و مزه‌دار میایه. و همچین نخودی که در زیرش مندازم همو قسم. ببینین 3 گلاس او 3 دانه این از همی کپ که من او مندازم، این قهوش میایه بیرون. کله پایچه باید آهسته آهسته پخته شود که مزیش برای مزیش دمو اوش که دمو چیزایی که در زیرش مندازیم بسیار مزه‌دار میکنه. اصلی کله پایچه را که کسی میخوره فقط اوش میخوره، خودی کله پایچه را نمیخوره. به همون خاطر است امروز خواستم یک کمک دربارهش گپ بزنم. جای شما خالی. نان افغانی هم دارم یا لسبانه را زده سر کار میرم.